ناگهان و بی مقدمه چشم وا میکنی، میبینی اومدی یه جای غریب و همه چیز یه جورایی برات تازگی داره. 2 روز के बाद कल का शीट पर लिखा हुआ है। डेट शीट पर लिखा हुआ है। तो कल क्या कल तो मंडे है, जाओगे ना कल स्कूल? स्कूल है। कल स्कूल है। कल क्या क्या परिचय होंगे आपके पढ़ाई पता के? नहीं। مدت زمان زیادی نیست که خودمو به شهر لاهور رسوندم تا بتونم با یکی از شاعران و اساتید زبان فارسی ملاقاتی داشته باشم. شهر لاهور برام تازگی غریبی داره، چرا که تو این شهر هم احساس تنهایی میکنم، هم همه اجزای این شهر مثل یه دوست برام آشناست. انگار گذشته های نچندان دور ایران رو با نشانه های ملموسش در برابر چشمم به نمایش گذاشتم. تو اولین دیدار استاد حاضر به مصاحبه نبود. نمیخواست از خودش حرفی بزنه و در این مورد سرسختی زیادی نشون میداد. اما وقتی حرف از فرهنگ و زبان فارسی شد، یک دفعه همه چیز تغییر کرد. استاد مقاومت رو کنار گذاشت و لب به سخن باز کرد. بی‌صبرانه انتظار میکشیدم تا بتونم سر صحبت رو باز کنم و از زندگی استاد بیشتر بدونم. تازه همه این حرفها مقدمه‌ای بود برای رسیدن به عمق آثار تحقیقاتی و ادبی و به خصوص اشعار استاد. यहाँ क्या क्या जानवर बना रहते हैं? वो बुलबुल बैठी हुई है। آقای دکتر نوه‌هاتون هستن؟ نواهای من هستن. چند تا فرزند دارین؟ 2 تا پسر، من خودم، یکی پدرشون محمد رضا و دیگر محمد فرید که الان اومده بود و از تهران دکترا گرفت و مشغول تدریس در دانشگاه پنجاب. دانشگاه پنجاب، دانشگاهی متشکل از دانشکده‌های متعدد که در نقاط مختلف شهر لاهور گسترده شده. این دانشگاه در سال 1882 تأسیس شده و در عمر 130 و چند ساله همواره دارای کرسی آموزش زبان فارسی بوده و هست. اورینتال کالج یکی از زیر مجموعه های این دانشگاهی که همچنان دارای کرسی آموزش زبان فارسیه. در واقع تاریخ شهر لاهور در فرهنگ و زبان فارسی ریشه ای عمیق داره و جدایی اونها از هم قابل تصور نیست. تاریخ مشترک ایران و شبه قاره هند گواه محکمیه بر پیوستگی حوزه فرهنگی در این سرزمین. لاهور یک شهری است بسیار قدیم و در زمان غزنوی ها بل پایتخت اونها همین لاهور شده بود و این مرکز بزرگی بوده است. در شعر مسعود سعد سلمان که مسعود سعد سلمان لاهوری خوانده می شود، شعری به یاد لاهور گفت: ای لاهور وی حق بی من چگونه، ای آفتاب روشن روشن چگونه، تو مرغزار بودی و من شیر مرغزار، با من چگونه بودی و بی من چگونه. مردم پاکستان شهر لاهور رو قلب کشور خودشون میدونن. اصلی ترین دلیل اون هم به سابقه فرهنگی لاهور برمیگرده. به شهادت اسناد تاریخی استاد سعید نفیسی در مقدمه دیوان کامل امیر خسرو دهلوی اینطور می‌نویسه: رابطه این سرزمین با ایران یک رابطه 9000 ساله است. این رابطه در دوران غزنویان با رسمیت یافتن زبان فارسی به عنوان زبان دیوانی و زبان روزمره مردم به اوج خودش میرسد و تا اوایل استیلای کامل استعمار انگلیس بر شبه قاره هند نیز دوام روزافزون داشته است.
حتی امروزه هم آثار زبان و فرهنگ فارسی در جای جای این شهر به وفور دیده می شود که خود یادآور آن تاریخ درخشان است. فرصتی دست داد تا از استاد بخوام کمی هم از گذشته خودش برامون بگه. من در سال 1932 در یک ده کوچکی که از لاهور به فاصله 60 کیلومتر دوره به طرف شمال و نام اون ده مونگناوالا است متولد شدم. نام پدرم سید محمد مالک بود. زیاد اشخاص او را می شناختند. آدم فعال و کوشاب و صاحب جاهی بود. خانواده ما از تقریبا 3-4 قرن پیش اونجا مستقر شدن، از خارج اومدن، اونجا زندگی رو گذروندن و چون در ده مدرسه نبود با 2-3-4 بچه می رفتند برای درس خوندن به مدرسه به ده دیگر که در حدود 2 کیلومتر فاصله داشت. منم همراه اونها کوچکتر از اونها می رفتم، همونطوری می دویدم، نه در دست کتاب بود و نه یک چیز دیگری، همونطوری می رفتیم و می اومدیم. من این 3 کلاس رو در اونجا گذروندم. از کلاس‌های دوره ابتدایی تو یک محیط روستایی تا حالا سالهای زیادی میگذره، اما استاد طوری از اون دوره یاد میکنه که انگار هر چی که داره از همون دوره حاصل شده. بعد جایی نبود جز این که در لاهور آمدم با برادر خودم. سید محمد نوجوان به سرعت دوران 4 ساله ابتداییش رو به اتمام میرسونه و وارد دبیرستان میشه. در این دوره پدرش برای اون در میان باغات شاه دره که کنار رودخانه راویر لاهور واقع شده خونه اجاره میکنه و سید محمد 6 سال از دوران زندگی تحصیلیش رو اونجا پشت سر میذاره. بعد وارد دانشکده FC کالج لاهور میشه تا برای 4 سالم اونجا ادامه تحصیل بده. اما طی این دوران سرنوشت سید محمد جوان جایی بیرون از دانشکده رقم میخوره تا آیندهش بدین ترتیب شکل بگیره. اینجا یک کیفیت تازه‌ای برای من به وجود آمد که مسیر منو عوض کر دیا کمی. خب تحصیلاتم که ادامه میداد، اون شنیدم که اونجا یک شیخی آمده است و بزرگی است و خیلی مؤثر است. من رفتم به دیدنشون. اسمشون محمد عبدالشکور بود، بزرگ. من دیدم، دوباره که رفتم مرید شدم و ایشون دوست می داشتن شعر. خود شیخ من شعر اصلا نمی گفت، مطلقا نمی گفت، ولی شعر رو فوق العاده می پسندید. بنابراین شعرا می اومدن و شعر می خوندن و همونجا می خوابیدن و همونجا زندگی می کردن. بسیاری از اونها بودن و من هم تحت تاثیر اون محیط قرار گرفتم. سید محمد جوان تحت تعالیم شیخ خود با معارف اسلامی بیش از پیش آشنا می شود و هم به توصیه او کار فراگیری فنون شعر را زیر نظر استاد زیبا ناروی که یکی از شاعران مطرح اردو زبان بود آغاز می کند. بعد شیخ من گفت شما باید تخلص هم داشته باشید. من تخلص نمی کردم. اسم من که محمد اکرم بود یا اکرم شاه می گفتن. بعد خودش گفت تخلص شما اکرام است. من اون تخلص رو شروع کردم در شعر. شعر من ضعیف بود، اغلب منتظر استاد خودم زیبا ناروی دنبالش می گشتم پیدا بشه شعرم رو تصحیح بکنه. خیلی با اشتیاق فراوان. در همین ایام شیخ محمد عبدالشکور در جوار رحمت حقا را میگیرد. محمد تحت تاثیر این واقعه دچار افت شدید تحصیلی می شود و به همین خاطر هم لاهور را ترک می کند تا در روستای زادگاهش بتواند در غم این فراق در نهانخانه جان خود خیمه بزند. دوران گوشه‌نشینی محمد در خانه پدری 3 سال به درازا می کشد، به شکلی که همه از او قطع امید می کنند. در این ایام تنها مونس او دیوان مثنوی معنوی مولانا است که بعدها معلوم می شود این خود
گام دیگری بوده در نزدیکتر شدن محمد جوان به زبان فارسی و تکوین شخصیت ادبیش. من در سال 1958 به دانشگاه پنجاب اسم نویسی کردم و از میان همه شاگردان برجسته تر بودم. من به شعر قوی تر بودم، به زبان قوی تر بودم. سالی بعد وقتی من در سال نهایی یعنی بودم، ماستر سال آخر، در ماه دسامبر نخست وزیر ایران آمد با هیئت فرهنگی. استاد جلال همایی و استاد سید نفیسی و دیگران همراهش بودند و من اون وقت شعر می گفتم و من به استقبالشون یک شعر به زبان فارسی و در وصف زبان فارسی گفته بودم. زبان فارسی که اینجوری شروع می شد، حالا مردم چاپ می کنن، زیاد چاپ می کنن. اون 6 سال شده رو اشعارم رو ای خوشا لطف بیان فارسی، حرف دل گوید زبان فارسی، هر که خواهد بر سر خود تاج علم، سر نهد بر آستان فارسی. و گفته بودم که گوید از آغاز فرهنگ بشر نقش های باستان فارسی. من در این مجموعه یه بنده است، سفینه سخن، که سفارت جمهوری اسلامی ایران رو چاپ کرد، در اونجا این منظومه رو گذاشتم. من چند تا شعر برای شما میخونم. کر به جویی یوسف عرفان و عشق، رو ببین در کاروان فارسی. شاعر و دانشجوی جوان با ارائه شعر خود آنچنان نظر اساتید، میهمانان و حاضران را به خود جلب می کند که در همان مجلس هیئت ایرانی بورس تحصیل در مقطع دکترای زبان و ادبیات فارسی دانشگاه تهران را به او اهدا می نماید. اما آنچه که در این لحظه برای خود سید محمد تأمل برانگیز بوده، حکمت وقایع گذشته و اشارات شیخ و مرشدش برای آینده اوست. اون وقت متوجه شدم که چرا من اون برای 3 سال به ده فرستاده بودم. حکمت خداوندی این بود که من اونجا در این موضوع قوی بشوم، بهتر بشوم. و درست ببینید چقدر دقیقه. اگر من 1 سال زودتر این برنامه رو تمام می کردم، می رفتم جایی نمیدونم، شانگا مانگا می رفتم یا کجا می رفتم. نه، درست در اون سالی که من سال آخر من در تحصیلاتم بود و نخست وزیر آمد و هیئتی آمد و من هنوز دانشجو بودم که بورس تحصیلی برای دیدن دورای دکتری در تهران من خداوند متعال و به دعای شیخ من به دست من داده بود. از قدیم الایام شهر لاهور در شبه قاره هند به عنوان یک شهر فرهنگی شهرت داشته است. بخشی از این شهرت به خاطر حضور علما و عرفایی است که طی قرون گذشته از مناطقی همچون ایران به این شهر مهاجرت نموده و با هدایت مردم و تربیت شاگردان موجبات اطلاع سطح فرهنگ دینی مردم را فراهم می ساختند. بعضی همچون علی حجویری ملقب به داتا گنج بخش از عرفای قرن 5 هجری قمری شهرت عام داشته و مزار ایشان همه روزه مورد توجه هزاران زائر است. بعضی از آنان نیز معاصرند و تنها خواص از آنها نشانی در دست دارند. با اتمام دوره کارشناسی ارشد در دانشگاه پنجاب، سید محمد عازم ایران می شود تا در دانشگاه تهران و زیر نظر اساتید برجسته‌ای همچون بدیع‌الزمان فروزانفر، سعید نفیسی، ذبیح الله صفا، محمد معین و دیگر اساتید دوره دکترای زبان و ادب فارسی را بگذراند. او طی 3 سال دوره تحصیلی خود را به اتمام رسانده و در سال 1963 با دریافت درجه دکترا به لاهور باز می گردد و بلافاصله در دانشگاه پنجاب مشغول به کار می شود. استاد در این دوران شروع به مطالعه عمیق پیرامون اقبال و اشعار ایشان می کند تا حدی که بیشتر فعالیت‌های پژوهشی او به کند و کاو در مفاهیم شعر علامه محمد اقبال منحصر می شود. به مرور زمان این تحقیقات از او یک اقبال شناس برجسته و صاحب تألیفات متعدد می سازد. اقبال شعرش میگه که شعر را مقصود اگر آدمگری است، شاعری هم وارث پیغمبری است.
اگر شعر هدفش آدمگریه، آدم ها رو ساختن، ملت رو ساختن هست، اون وقت این گونه شعر چیز وظیفه پیغمبری رو ادا میکنه. و شعر اقبال، شعر مولانا بالخصوص، شعر سعدی بالخصوص، با شعر عرفا، عطار، سنایی، جامی و شما زیاد دارید. بعضی ها فقط شاعران، فکر عمیق دارن، هنر عجیب و غریبی دارن، ولی هدفی نداره. شاعر باید هدف داشته. شاعر یک نیروی داره، فوق العاده نیرو داره. حالا اگر ما نیرو را به سمت مخصوصی ببریم موفق میشیم، خیلی چیزا به دست میاریم. ولی اشخاصی که ملت ساز باشن، آدمگر باشن، اونا کم هستن. دانش این هم کتاب خانه یه السلام علیکم در حدود 10,000 جلد کتاب در برای علامه اقبال، قائد اعظم پاکستان، ایران، همه چیز داریم. این هم اخیراً جلد سوم چیز دارای معرف اقبال چاپ شده، اون رو داریم. این کار بزرگی بود، کار مشکلی بود، 12 سال کشید تا این کار الحمدلله که تمام شد. و البته تمام شدنش هم آغاز کار دیگری است، تمام نمی شود. انشاءالله دنبال میکنیم. بسیاری از موضوعات هست که هنوز تشنه است. مهمترین کار ایشون پژوهش‌های مختلفی در معرفی زندگی علامه اقبال لاهوری و هنر و اندیشه اقبال لاهوری است. در این کتاب 373 موضوع مورد بررسی شده محققانه و در اینجا شامل این کتاب شد. کار تازه‌ای که از کرسی اقبال شناسی دانشگاه پنجاب به چاپ رسیده و به دست ما رسیده، کاری است بسیار مهم، دایره معارف اقبال. این دوره کامل این دایره معارف 3 جلدی هست. این جلد اولش بود و وقتی که چاپ شد خیلی استقبال گرمی شد از اون. بعد این جلد دوم در آمد و بعدا الحمدلله این جلد سوم و این برنامه برای افکار اقبال و زندگانی او و پیغامی که داره درباره او، اشخاص بسیار بسیار ورزیده و مستند. بعضی مقالات خودمون نوشتیم و بعضی ها از اونها درخواست کردیم. یکی از دیگر آثار بزرگ ایشون این دایره المعارف اقبال هست که آقای دکتر برای این بسیار زحمت کشیدن و با دوستان نشستند و سالها بر این که دایره المعارف کار کردن و در این دایره المعارف ایشون سعی کردن که تمام مقالات که در این کشور و حتی خارج از کشور هم راجع به اقبال چاپ شده رو جمع آوری کنند. البته در نظر دارم که انشالله این کتاب جامع بزرگ به زبان فارسی، به زبان عربی و به زبان انگلیسی ترجمه شود. استاد در برنامه روزانه خود همچنان خستگی ناپذیر به امور تحقیق و پژوهش می‌پردازد. همانگونه که خود میگوید در دریای بیکران فرهنگ و ادبیات فارسی نکته‌ها و معارف زیبایی نهفته که بسیاری از آنها مأخوذ و مشروب از اقیانوس عمیق معارف اسلامی است. بازخوانی این گنجینه‌های بی‌بدیل انسانی به کار و تلاش فراوان نیاز دارد تا بتوان آنها را برای تمامی نسل‌ها ماندگار کرد. از همین رو استاد در آثار خود با زبان شعر و یا نثر به انعکاس آنها می‌پردازد. برای شناخت یه استاد بهتر هست که ما آثارشون رو بشناسیم. کتاب بسیار مهم و کتاب بسیار بسیار برجسته. اینجا من اتفاقا یک کتابی دارم، اقبال در راه مولوی، که از قلم ایشون به دست ما رسیده به نام اقبال در راه مولوی است، که در حقیقت پایان نامه خود آقای دکتر بود
که وقتی که ایشون از ایران دکترا گرفتن این پایان نامه رو نوشتند و بعداً این به صورت کتاب هم اینجا چاپ شد. این کتاب چندین بار چاپ شده و به 2-3 زبان دنیا ترجمه هم شده و به قدری محکم است و اطلاعاتی که در آن کتاب ارائه داده شده است چندان معتبر است که حتی رهبر کبیر ایران آیت الله خامنه‌ای هم از این کتاب استفاده کردند و در یکی از سخنرانی‌های بسیار یادگار خودشان از این کتاب ستایش کردند. دانشگاه بانوان لاهور نمونه دیگری است از مراکز آموزشی این شهر که همچون اورینتال کالج برای حفظ و اشاعه زبان فارسی در تلاش است. این دانشگاه با داشتن حدود 600 دانشجوی زبان و ادبیات فارسی در مقاطع مختلف تحصیل به قسمتی از تلاش‌ها و آرزوهای استاد جهت استمرار اندیشه‌های اقبال و شناخت و کاربرد گنجینه ادبیات فارسی برای نسل کنونی جامعه عمل پوشانده است. فارسی زبان فرهنگی ماست، زبان عرفانی ماست، زبان روح ماست و زبان اقبال و هم زبان همسایه های ماست و زبان ماست، زبان خود ماست. واقعا زبان فارسی یک کلید گنجینه نامتناهی است. توجه میکنید و کاش کی نسل های ما به این زبان آشنا بشوند. مثلا ما در دنیا مولوی نداریم، مثل مولوی هیچ کس نداریم. افتخار داریم که این مرد از شرق بلند شده، از ایران بلند شده و این خدماتی به جهان بشر اصلا بی مثال این مرد، بی نظیر این مرد. از نظر استاد مولانا یکی از نوادر روزگار است که بر قله شعر و ادب فارسی ایستاده است. در نگاه او علامه اقبال نیز به عنوان مرید مولانا چنین شأن دارد. به همین سبب استاد بخش اعظم پژوهش‌های خود را بر اقبال شناسی متمرکز نموده که حاصل آن کتاب‌های متعدد به چاپ رسیده هستند. همه یک کتاب‌های اقبال پر از افرادی است که متعلق به عرفان ایرانی هستند و در راس اونها مولوی است. بنده هم اقبال در راه مولوی کتابی که نوشتم و 3-4 بار چاپ شده که اقبال در راه مولوی که اقبال پیروی کرده از مولانا. خودش هم میگوید که رومی در حرم دادم ازام از او آموختم اسرار جان من، به دور فتنه عصر کهن او، به دور فتنه عصر روان من. و اقبال بر ضد استعمار بلند شد و علیه فرهنگ اونها را نشون داد که چه چیزی تا ما خوب بشناسیم. حضرت سید علی خامنه‌ای میگوید که شعر اقبال از معجزات شعر است. یعنی مردی که به ایران نیامد، مردی که در مدرسه در دانشکده فارسی رو نخونده بود، عربی خونده بود، انگلیسی خونده بود و اون وقتی که لب باز میکنه به فارسی واقعا یک چیز عجیبی است و میگوید فارسی از رفعت اندیشان در خورد با فطرت اندیشان، گرچه هندی در عذوبت شکر است، طرز گفتار دری شیرین تر است. وقتی صحبت‌های استاد به اینجا رسید از ایشون پیرامون محفل شاعران در نیمه ماه رمضان پرسیدم و استاد با آمیزه‌ای از امید و آرزو در پاسخ سوالم اینطور گفتند: انشاءالله خدا توفیق اگر داد من هم انشاءالله در آینده در این مجلس شرکت خواهم کرد. امسال هم به من دعوت کرده بودم، من مریض بودم، ضعیف بودم در ماه رمضان گذشته. اگر خدا قسمت کرد استفاده می‌کنیم. رندان بلا نوش که سرمست الستند، از هر دو جهان رسته به میخانه نشستند. مستان کلندر منش حلقه همت، هر بند گسستند و ز هر سلسله رستند. در معرکه بیم و بلا شیر و دلیرند، در میکده عشق و وفا سرکش و مستند. پروانه صفت از شرر شام نترسند، این سوختگان
مشعل خورشید به دستند. آفرین آفرین. هر چند که آید به خدایی بت باطل، جز حق نشناسند و به جز حق نپرستند. فرعون ز اهرام به گردن کشی آمد، هم گردن فرعون و هم اهرام شکستند. آفرین. از آب پرآشوب چه بی خوف گذشتند، در آتش جانسوز چه بی باک نشستند. آفرین. لب جز به ثناگوی دلبر نگشودند، دل جز به رضاجویی دلدار نبستند. آفرین. دل باختگان حرم عاشق اکرام، با یار نشستند و ز اغیار گسستند. زنده باشید. مرسی. طیب الله انفاسکم. خیلی خوب بود خیلی ممنون. آقای دکتر اکرام. خیلی ممنون. ما کتاب ایشون رو درباره اقبال، من 30 سال پیش تقریبا این کتاب رو خوندم، نگاه کردم. جزو محققین معروف اردو زبان فارسی شناس و فارسی دوست هستم. اقبال شناس بنده